سلام علیکم. صبح شما بخیر دوستا. مثل همیشه آرزو دارم که یک صبح خوش و سلامت قد همت والا آغاز کرده باشین انشاءالله. امروز سر موتورسیکل هم دوم. شما ایران میشین که آدم خو بلده پیاده گشتو برمشه دیگه. بلده پیاده گشتی صبحگاه که بلده صحت خوبه دیگه. ما چطور سر موتورسیکل هم دوم. شما خبر این دیگه که بارها همی شکایت رکدوم که برای از یک قوم بیچاره ایگو دروازه نیه که مردم وقتی در ایگو مشکل روبروی شد بورم دروازه رو تخت تخت کنه و دروازه هم قصدور داشته شه قصبست داشته شه که مشکل چه حل کنه. خب مردم توقع منه دیگه. خب از ما هم قدری واسه بوده بوده و منم سو بگاه یک سیاسر دن دروازه هم ده سو بگاه بلده از ما از این مشکل میشه که ما خود ما آمادگی میگرم که بلده واقع بلده گشتو برشنم. خانم ما که است نمولازانی صبح و بسیار عادیره بسیار عادیره هم پیشی که دبله با مسته هم توپ کنه و بیدار میشه. قدر عادیره مزو دیگه منتظر ملای که ملا اذان صبح رکعی بیده نماز خانده پس خواو کنه دیگه. او خواو منا بس دیگو کس که درگر تخ تخ نه یا گنتی میزنه خستن اگر ما نباشم باشم هم اونم اول نه زنگی دروازه نم اول نه تخ تخ و بیدار میشه دیگه. بس خلاصه خواو مامشه بیروم شه. ما قریب برو که درگاه تخت تخت هم تا دبل کده خیز کده رفتم که علی همی آدم گنتی نزنه خانم مر خاتون مر بیدار نه که گنتی هم از پشت زد. بسیار تلاش داشت که از پشت تخت تخت خد تا ما دن درگاه رسیدم که بس هم گنتی زد. رفتم که کاغی اوقات چه تلخ دیگه چطور که دو پاره نموشه گیری هم نه ورخطایه بیرار مرا شاو پولس برده. خلاصه رفتم مخونده یکو کس برده بود که زمین رو بکنه زمین کندو سراغی دولت را سراغی حکومت را کندو جرمه تاکه از شهروالی اجازت نگیره نه دیگه. خلاصه خود مرتکه کیر در کار برده بوده خود چی شاوس پشیم ده بوده پولیس را گفته انسانی مهربان بوده گفته که پولیس را گفته که یہ لیکن ما را ببین چرا که قصور نداره دیگه ما بردم نو دکان خریده پیش بریخ نلکا میاره نال میاره هر کار منه و خانه پدر از پولیسو آبادم منشی بچه شده بسیار خوش اخلاق انسان بود دیگه. همدون جی بس خانه نرفتم موتورسیکل گرفته. خب از خاطر زیم رفتم که او آقای ور خطا بود نه بس ما هم گفتم منال ما برم دا واک دا گشتو مورم از اونجی پس مایم تا آقای تاره خدا خیمت که چیز کار مشان نموشه اولاتایش او زیاد از اولاتایش ترسم خورد اولاتایش گشنم هم نایی را گرید و رو در رایی کرد و خیال چمدد که از خاطر ماجر گرفته نه. خلاصه او قصه انشاءالله موشه دا ایساق صاحبم پیغام اشتم مشکل نیه. امروز دا بازار جنجال قدره شهری کویتر مگم قوما دا برو کسین باز قدر سوال پرسان نکن کجا رو گفتن. امروز دا بازار جنجال قدره موترها رو گفته حرکت نکن دکانها رو گفته واز نکن دیگه. ما یک مسئله آزرگی است تمام خبر دارین مگه سنگ دا جای خو گیرنگه ای بسیار کچگه با دیگه. ما امروزم خدمت شما کردم البته ای گروز ضرب الامثال های مردم قفقاز را هم بلدشم نقلم که جناب همایون یوسفی او را ترجمه کده امور ما پیش به یادداشت گرفتم بزور ما د آزرگی بلدشم جورنم همی که مسئله آزرگی را خود تمام شمشین دیگه میر که حال نقل کردم مگه سنگ دا جای خو گیرنگه. اگر دیاد شما باشه حتما دیاد شما است در سالهای 2020 که ما در هزاره دموکراتیک پارتی بودم همینطور یک پوستی بغاوتی را مکدم. دوستا یا گلوک شما فهمید
مناکی سر شی درک مشد خب غوچ مفاهمت مسئله را مناکی نمفاهمت دیگه بس پیش دیگه مرف سبیتم خورد کر رای اون رزاو کل انتر نوشته کده بزرگ سه چارگاه به دیگر خنجرش گرد کده خلیق دی اختب سرام کده تر که روز خرشم نقل کده نه یک دنه شعری عبدالقادر بیدل امور بخششم مکمل اشتد می شعر رای گورز تشریح هم بریشم مگم می شعر شی خالی قنجگشم نقلم نه عبدالقادر بیدل مگم پر خود نمای کارگه چند و چون مباش در خانه که سقف ندارد ستون مباش ما هم درک کردم که ولا یگو تر خانه در خواری خزایا منم ستون جور شدم که او خانه سقفش نداره چھتش نداره دیگه امیر ما بسیار وضاحت پورا شعر شیشتادم استاد سراحان خان دا مورا میشتادم ای بسیار کٹه ده با که انسان بفهمه که ما دا کجا باشم دا کجا نفراشم انسان از مو یک بلوگ عمر خزایا نی دا یک جایی که یه ارزش نداره که ما منجو باشیم یک بلوگ آدمای دیگه یالیم سرش درک نشده که دا کجا هستم دا کجا امی ما باشیم یا نباشیم علیکم سلام سین علی خوبی دیگه امروز هم یک قصه از واشنگتن را بلده شمونم یک آدم د استیشن میترو امداد نزدیک شی وایلن میزد وایلن را شما بفهمین شما ویولین مگین یک آله موسیقی است که یک استیش تای گوش میله بس غچک بری یک دنه تار داره تار زور اینجی دو دیگه او بسیار مهارت داره خدا بیام مرزا صاحب سربری الرزال علیه ما پیش دکتر رفته بود گو پرابلم دل داشت دکتر گفتد که تو وایلن گوش کو پیش از ما وایلنا قدر بود وایلنا چینیایی بود خارجی بود ما گاه هم شمار گفتدم ما دا موسیقی بسیار قدر شوق دارم ما بسیار کنه بیخی قدر کنه چند صد سال کنه نوتای وایلن دا پیش ماسته از بسیار آدمای مشهور امو ماشین چی ندارم که دمزو ماشین ور ما بیلم او بے خانه بز ما ور ثبت کرم امی آدم که دا پیش دا میتروی واشنگتن میترو خبر دیگه امو قطار یا امو بسی سرویسی زیر زمینی ہے که مردم دا ذریعه ازو سفر نه دا خارج همزی زیاد میترو زیاده نه لاهور که است از خود دا بلیسری سرک دور کرده بال دا اینجی استا بدا یک آزمایش اجتماعی بود امی کار ازی یک آزمایش اجتماعی بود امو کیمرای امنیتی شما دوربین مگین یا کامرا مگین سیکیورٹی کیمرا که است دا بلیزی آدم بدا تمام کارای زیره تمام واقعات که دا اینجی مشه او را برای ثبت کدو بلده ریکارد کدو از دو کیمرا کار میگرفت امی آدم بخشش باشه دیگه گای سلفان میگره امی آدم مشهورترین وایلن نوازای جهان را مشهورترین موسیقی دانای نواز را دنیا را نوٹایش را امونجی بجاو مکد یا امونجی که دادم مرا زدم شسپرای مختلف نه امو تری دا وایلن خو میزد یا مین وقت یگو 45 دقیقه امی مرتکه امونجی وایلن بجاو کد یا وایلن زد یا وایلن نواخت 45 دقیقه دا 45 دقیقه از 1000 نفر از قراری ریکاردی کیمرا از قراری ثبت کیمرا تقریبا دا 45 دقیقه از 1000 نفر زیاد از پالوی زی مرتکه تیر شده یک دفعه سنچتو خط از منی زی 1000 نفر زیاد که تیر شده صرف 7 نفر تو خورده
یک لحظه وری، فقط یک لحظه وری وایلا نظیر گوش کده و همو ترکی هم د اروپا رواج ده، پارک مارک مردم گیتار میزنه، دنبوره میزنه، مختلف آلات موسیقی ډول مول میزنه، بس مردم ما کم پیسه میده. اینمی آدم د 45 دقیقه 7 نفر ایره پیسه داد، 45 دقیقه بعد که پیسه رو حساب کرد $32 شده بود. $32. حالانکه صرف چند روز پیش همزی ٹیسٹی اجتماعی صرف چند روز پیش امی مرتکا د شهر بوستن امریکا یک کنسرت داشت. د او کنسرت تیکیتای همزی آدم $100 بود. هزارها آدم تیکیت خریده نتونست، تیکیتایش ختم شد، مخص چوکی که بود او پیشکی سوداش داد. هزارها آدم دیگر ارمان داشت که همی تیکیت کش که ما د $500 دگیر میمد که ما ای مرتکا نام چی جوشوا بیلا، مشهورترین وایلن نواز جهان است، که ما یک دفعه پیش چیم خود زنده جوشوا بیل را میدیدم که ای وایلن میزنه. لیکن د میترو صرف 7 نفر تو خورده، یک لحظه استاد شد، پیش پیسه پورتاو کرد، او هم دو پورتاو خیرات والا ورکی نا حساب کرد $32 شد. اینال شما اندازه کن که ای مرتکا جوشوا بیل مشهورترین وایلن نواز دنیا، تنا وایلن چی $3 ملین قیمت داره، تنا همو آله موسیقی ازی $7 ملین قیمت داره، $7 ملین. لیکن وقتی که در یک جای نامناسب، در یک جای غلط ما یا وایلن میسنه، در میترو امین نوٹای مشهورترین آدم را مفت بلده مردم میزنه، مفت گفته از شما که می نوازه، اونجا کس قدر زیرش نمونه، چرا؟ جایش نیه. دوستان بہت ضروری غیتا علمی غلطی رمونی دو تر جای وقت خور ضایع منی که اونجا وقت اونجا جایز مویج نیه، دو تر جای خود خو ارزه منی که دو اونجا جایز مویج نیه، اونجا ازی خاطر بس کس نمو فهمه ضایع مشه، عمر آدم ضایع مشه، لیکن مردم قدر را هم نمو فهمه. ازی خاطر ده هر جای که هستین کوشش کن که اونو منجی گرنگیشو مسته یا نیه، همونجی ارزش داره، همو جای میارزه یا نمیارزه که همو جای باشین خدمت کن. هر کس کی فهمید که در اینجا ما خدمت اینجا ارزش نداره که ما خدمت کنم، اما آدم ها خود کنم دو جای برمونه. همیشه کوشش کن که دو تر جای خود کو ارزه کن، دو تر جای که مردم قدر شمور بفهمه، حیثیت شمور بفهمه، اما قدر کارای شمور بفهمه، قدر زحمتای شمور بفهمه. دو تر جای که و نموگم یک لفظ بسیار سخت یادم دادن اومد نموگم، او تر جای آدم ها که قدر یک چیز رو نمفهمونه، فقط امیر توغنه که کی در ما کار مایا، کی در ما فایده رسنده میکنه. اون دو تر جایا وقت خو ضایع نکنین، خود خبر کن. امیدوارم که تمام شم سلامت باشین، خدا بخیر شما رو نگاه کنه.